Greeting and welcome to another session of Mindset Book 1 with IELTS by Rustin channel. درود بچه ها، حالتون چطوره؟ خوش اومدید به یه سری دیگه از جلسات Mindset 1. میخوایم ادامه سکشن قبلی رو، یعنی جلسه 15 رو شروع کنیم. جلسه 16 کتاب Mindset 1 سکشن Speaking Unit 2 page 41. تا سر گرامر فوکس درس داده بودیم. گرامر فوکس تنسز. میخوایم یکم در مورد زمانها توضیح بدیم، حرف بزنیم. Section 9. Read the questions on the examiner cards, then match them with the verb tenses. 3 تا سواله که اگزامینر قرار از کاندیدیت بپرسه. ما میخوایم این 3 تا سوال رو بخونیم و مچ کنیم با تنس هایی که تو اون باکس آبیه داده به ما. خب من اول اون بولت پوینت رو میخونم. In part 1 of the speaking test, the examiner will ask you questions about familiar everyday topics, such as your hometown. To answer the questions, you might need to use a range of tenses. توی part 1 speaking part 1 داره میگه اگزامینر، یعنی ممتحنه از ما یه سری سوالهای آشنا و فامیلیار، چیز تکنیکال نیست، تخصصی نیست، یه سری سوالهای familiar everyday topic میپرسه، سوالهای خیلی روال. در مورد هومتاون امکان داره از ما سوال بپرسه. برای جواب دادن به این استایل از سوالها نیازه که ما سویچ کنیم بین تنس های مختلف گرامری، مثل past simple، present simple یا present perfect. حالا بخواد اینا رو به ما یاد بده، بخوایم یه دوره‌ای کنیم، روش کار کنیم دوباره. Tip 9. It is important to listen very carefully to questions the examiner asks you. خیلی مهمه که ما به دقت گوش کنیم به سوالی که اگزامینر داره از ما میپرسه. Listen carefully. This will help you to decide how to form your answer and what tense to use. این به ما کمک میکنه که ما یاد بگیریم، بتونیم منیج کنیم که چجوری جوابمون رو کنار هم دیگه بچینیم تو ذهن خودمون و از چه تنس گرامری، چه زمان گرامری استفاده کنیم در جواب ما به سوال اگزامینر. One thing you can do is repeat or echo the examiner questions to help you do this, but don't do this too often. خب یکی از کارهایی که ما میتونیم انجام بدیم همون تنس گرامری که اگزامینر استفاده میکنه و از ما میپرسه، ما میتونیم همون تنس گرامری رو دوباره ریپیت کنیم در هنگام جواب دادن به سوال ممتحن. اما خب میگه زیاد این کار انجام ندید دیگه، ریپیتد اکشن میشه و یه خورده قشنگ نیست. میریم سراغ سوالای اگزامینر. Let's talk about the town or city where you grew up. میگه حالا بیا یکم صحبت کنیم در مورد اون شهری که شما بزرگ شدی حالا یا به دنیا اومدی. Where did you grow up? 2. Is it a good place to live? 3. Do you think it up? 3 تا سوال پرسیده. خب اولی رو کن. Where did you grow up? خب این مشخصا پس سیمپله. Where did you grow up؟ مشخص سوال در مورد گذشته. بزرگ شدی، کجا رشد کردی، بزرگسالی، نوجوانی، اینا رو کجا گذروندی. Is place to live، آیا اون جایی که بزرگ شدی جای خوبی هست برای زندگی کردن؟ خب این سوالش به زمان حال میشه دیگه، present simple. و سوال سوم، do you think it has changed a lot how؟ این present perfect. اگه دقت کنید ببینید بازم از structure present perfect در سوالش استفاده کرده. بس شما میتونید از همین قضیه استفاده کنید به نفع خودتون و در هنگام جواب دادن شما هم از تنس present perfect استفاده کنید برای جواب دادن به سوال ممتحن. میریم برای صفحه بعد. 10. Read the part 1 questions from different speaking tests and choose the correct tense in the candidate's response. خب where were you born؟ الان کاندیده قراره جواب بده به این سوال. Where were you born؟ کجا به دنیا اومدید؟ خب وقتی میگه کجا به دنیا اومدی داره در مورد گذشته شما صحبت میکنه. نمیتونی بگی I am born in Dubai، من به دنیا اومدم الان. خب اصلا ببین خودتون دارید میگید من به دنیا اومدم، در مورد گذشته است دیگه. پس این میشه I was born. و 2
it is یا it was situated on the northeast. خب کدوم درسته؟ it is یا it was. خب اینجا فکته، داره در مورد حقیقتی صحبت میکنه دیگه، نمیتونه بگه it was situated on the northeast coast، بس میگه it is چون داری اطلاعات میدی، داره لوکیشن دبی رو میگه، پس باید از present simple present استفاده کنه. it is. where did you grow up. بازم سوال چیه؟ پسته کجا. where did you grow up، میخواد بگه هوم تاونت کجا بزرگ شدی، سپری کردی دوران بچگیت رو. بازم شما باید از گذشته استفاده کنی، میشه I was born in a small village in China but حالا I grew up یا I grew up. grow یا grew، شکل گذشتهش یا شکل حالش. بازم شکل گذشته I grew up، چون اصلا سوال کاملا در مورد گذشته است، نمیتونی در مورد حال صحبت کنی. I grew up in Chengdu which is یا was. خب اینجا چی میشه؟ present میشه. چرا؟ دوباره داره فکت رو میگه، داره لوکیشن اون روستا رو میگه که which is a very big city in south west China، که یک very big city یک شهر خیلی بزرگ این south west جنوب غربی چینه، که یک شهر خیلی بزرگ در جنوب شرقی غربی ساوث وست جنوب غربی چینه. خب اینجا دیگه نمیتونه به جای ایز واز بگه. تو اون دوتا گزینه اول بله باید از پس استفاده میکرد چون داشت در مورد گذشته خودش میگفت، اما لوکیشن یک شهر که نمیتونه عوض بشه که. پس یک فکتیه و ما گفتیم در موقعی که داریم از یک فکت صحبت میکنیم باید از present simple حال ساده استفاده کنیم. سوال بعدی Has your hometown changed much since you were a child. ببینید باز has ترکیب has و changed past participle. این چی شد؟ present perfect پس میگه in the last 10 years Baku changed has changed و این هم یکی دیگه از نشانه‌هاش in the last 10 years در 10 سال گذشته، یعنی از گذشته یک چیزی که از گذشته زمان پس شروع شده و اثرش به زمان حال میرسه present perfect. has changed میشه. Allah 10 years ago we haven't had یا we didn't have. بازم اینجا یه گزینه هست، شما فکر میکنید که چیه و اون haven't had نیست بلکه didn't have. چرا؟ چون اگه rest of the sentence رو بخونیم متوجه میشه میگه 10 years ago we didn't have so many and there isn't یا wasn't so much to do then. وقتی داره در مورد گذشته صحبت میکنه ما باید چی بگیم؟ wasn't. ببینید داره میگه که در قدیم 10 years ago 10 سال پیش we didn't have دیگه، ما چیز خاصی تال بیلدینگ خاصی نداشتیم. چرا اصلا haven't had؟ چیه الان؟ چه حرکتی بوده که از گذشته شروع شده و اثرش به حال رسیده؟ هیچی. داره فکت میگه ولی خب فکتش در مورد پسته دیگه، داره توصیف پست خودشون رو میکنه، تغییرات رو داره الان نمیگه که ما بیایم از present perfect استفاده کنیم. داره یک describing history میکنه، یعنی یک از گذشته خودش داره صحبت میکنه. میگه آقا تو 10 سال پیش ما تال بیلدینگ یعنی ساختمان‌های بلند خاصی نداشتیم و در ادامهش میگه and there wasn't as much to do then. اون زمان کار خاصی هم نمیتونستیم بکنیم، به عنوان مثلا تفریح خاصی نمیتونیم بکنیم، پارک‌های زیادی نداشتیم. این توصیف گذشته است، خیلی راحت شما از شکل گذشته استفاده میکنید. past tense didn't اینجا هم wasn't. The biggest problem is that ببینید الان شد is that everything is more expensive. چرا شد is؟ چرا در مورد حال صحبت میکنه؟ شد is اینجا هم شد everything is more expensive و now هم که آورده دیگه مشخصه دیگه، داره در مورد حال صحبت میکنه. چی شد؟ یک شیفتی داد، یه سویچی داد از توصیف گذشتهش به زمان حالی. داره کامپیر میکنه، اینجا داره describing changes رو نمیگه که از پست شروع شده به حال رسیده. اگزامینر سوال بعدی رو میپرسه Is there anything that you used to do in your hometown that you don't do now. بچه سعی کنید از این ترکیب زیاد استفاده کنید، ترکیب قشنگیه used to do و جواب که نمره خوبی هم داره. یعنی شما اگر از این استرکچر استفاده کنی توی نکات گرامری اسپیکینگ
میتونه مورد توجه ممتحن قرار بگیره. used to منظورش همون یه کاری که در گذشته شما انجام میدادی الان گذاشتیش کنار، کویتش کردی یا نمیتونی انجام بدی. ببین خودش داره میگه آیا is there anything that you used to do in your hometown that you don't do now؟ آیا کاری هستش که قدیم در هومتاون خودت انجام میدادی و امروزه دیگه انجامش نمیدی؟ میگه well I used to یا I was used to. خب همین الان درس دادم بهتون، بس used to دیگه، دوباره used to. با همین ازش سوال پرسیده، شما با همین میتونی جواب بدی. I used to go to the beach every summer. یعنی من عادت داشتم که هر روز برم چی؟ کنار دریا، به ساحل. When I have been younger or when I was younger. When I was younger خیلی ساده، باز در مورد گذشته صحبت میکنه، داره گذشته خودش رو توصیف میکنه، پس میشه I was younger past simple. But now اینجاست که بهتون گفتم اما الان اون کار رو دیگه انجام نمیده. But now I don't have time. اما الان دیگه تایمشو ندارم این کار رو انجام بدم. One summer I even دو تا گزینه باز داریم used to go یا went fishing. به نظر شما چیه؟ went fishing. بازم داره تعریف میکنه، داره یک داستانی رو بهتون میگه، یه حالا خاطره ای رو بهتون میگه. میگه یه تابستون I even حتی من went fishing ماهیگیری هم رفتم. I'd like to do that again. دوست دارم که این کار دوباره انجام بدم. Perhaps I'll have time next summer after my exam. شاید next summer تابستون آینده بعد از امتحاناتم وقت کنم انجام بدم. و چون این به آینده مربوطه نگاه کنید از I will I'll استفاده کرد و یه نکته هم در مورد زمانش که واضح هست به شما خط میده، این next summer. یعنی چی؟ یعنی تابستون آینده. پس یه چیزی که هنوز نیومده، تابستون آینده. خب این هم تموم شد. Listen and check your answer. اینم که شما خودتون میتونید گوش کنید و جوابا رو دوباره چک کنید. بیشتر جنبه چکینگ و معمولا میتونم بگم جنبه تمرین listening داره، چون مثل listening دیگه. Answer the examiner's question in exercise 10 with your own idea. حالا شما این سوالات اگزمینر رو در نظر بگیرید، فیکسش کنید، اما جواب‌ها رو از جانب خودتون بدید. در مورد همتان خودتون صحبت کنید. Be careful with which tenses you use. تمرین بسیار عالی هستش برای عادت کردن به استفاده از تنس درست در جای درست. Okay, now pronunciation 12. Listen to sentences and pick the correct column t, d, or it according to how the verb ending is pronounced. Bullet point نگاه کنید. میگه in the past simple the ending of verbs can be pronounced in one of three ways. یعنی در past simple در گذشته ساده حرف آخر افعال میتونن به سه روش تلفظ بشن: ت، د یا ات. اگزمپل هم براتون زده: work worked، play played، decide decided. خب من الان این فایل listening رو پخش میکنم و شما هر کدوم از این افعال رو اندینگ درستش رو تیک بزنید. Speaker 1. In my city, there are a lot of things that people can do to enjoy themselves. I personally enjoy visiting the many parks we have, but only in summer when the weather is fine. Our family bought an apartment in the middle of town. 2. This statue was built in 1985. 3. Our town is situated on the Yangtze River. 4. The shopping mall is called the Galleria. 5. The library is located across from the swimming pool. 6. Many things have changed over the years in my hometown. 7. A number of new apartments were developed by the harbour. 8. The bridge was designed by a famous architect from London. 9. Recently,
Scientists discovered a large cave near our village. 10. Recently, many young people have started to leave my hometown to look for work. 11. A long time ago, many people used to work in factories in my town. 12. A tourist who visited recently said our town is a great place to visit. خب اونایی که آخرشون ت میگرفت bought, built, used to and developed. اونایی که د میگرفت called, changed, designed, discovered and said. و اونایی که اد تلفظ میشد situated, located, started. ببین برای صفحه بعد یه چیزی نداره. Complete the sentences with idea of your own. Then say them to your partner pronouncing the verb carefully. خب یه سری سنتنس داره. شما با نظر و عقیده خودتون قراره که این سنتنس ها رو جملات رو کامل کنید. مثلا number one, our family bought. یه بلانکی جای خالی دارید. In the middle of town. I bought a house. For example, I bought a villa in the middle of town. باقی شو دیگه خودتون حل میکنید تا 12. اینم میتونید به عنوان homework انجام بدید. Part 14. Read the examiner's questions, then listen to 4 students answering them. Match the speakers 1 to 4 with the examiner's questions A to D. خب اگزامینر قرار سوالی بپرسه، ممتحن قرار یه سه سوالات بپرسه. بعد از اون ما یعنی سوالات اول ما خودمون میخونیم، ولی خب اینجا لیست کرده نوشته، من میخونم براتون اول. بعد قراره که به 4 تا students 4 تا دانش آموز گوش بدیم که داره به این 4 تا سوالات جواب میده. Match the speakers 1 to 4 with the examiner's questions A to D. 4 تا اگزامینرها رو که قرار سوالات رو جواب بدن، ما قراره که این اسپیکرها رو با این سوالات اگزامینرها رو با هم دیگه وصل کنیم. مثلا بگیم اسپیکر 1 جواب B رو داره میده، C رو داره میده، D رو داره میده، همینجور تا اسپیکر 4. خب 1. What is your favorite place in your town? این شد question 1. B. What do people do for fun in your hometown? C. Is it easy to travel around your town? D. What is the oldest part of your town? الان من listening رو پخش میکنم و شما فقط یه simple matching رو انجام میدید. Track 25. Speaker 1. In my city, there are a lot of things that people can do to enjoy themselves. I personally enjoy visiting the many parks we have, but only in summer when the weather is fine. In winter, people like to visit the cinema, or sometimes it's possible to go ice skating on the lake. Speaker 2. Well, I'm really keen on sport, especially swimming. I live in quite a small town, so we only have one swimming pool, and I spend as much time as I can there, when I'm not studying, of course. Speaker 3. Most of the city is pretty modern, but there's an ancient castle where the emperor used to live. It's just a place for tourists to visit now, but in the past it was the most important place in the country, and it's over 1,000 years old. Speaker 4. It depends. There are a lot of traffic jams in the morning and evening when everybody is going to work or school, but the public transport is very modern and the underground's fast and cheap. خب speakers 1B, speaker 2A, speaker 3D و the last one C. حالا بچه ها میتونید این 4 تا سوال رو به صورت pair work با پارتنر خودتون انجام بدید. باز هم در صورت نداشتن پارتنر میتونید خودتون سوال بپرسید، خودتون هم جواب بدید. exam skills که به عنوان homework میتونید انجام بدید، این پارت 15 هست که میگه ask and answer the questions below about your hometown with a new partner. اگر پارتنر دارید با هم دیگه pair work انجام بدید، اگر نه میتونید خودتون انجام بدید و صداتون رو رکورد کنید و همونجور که گفته بودم در اون نوتبوکی که قرار شد تهیه کنید برای اسپیکینگ خودتون، سوالات رو توی نوتبوکتون بنویسید، جوابهای شما
رو هم به صورت با مداد بنویسید که همینجور که دیولپ میشه انگلیسیتون، پیشرفت میکنید، میتونید یه سری پارت هاشو پاک کنید، از لغات جدیدتر، لغات سنگینتر، کامبینیشن ورد های مناسب تر استفاده کنید و هی ارتقا بدید جوابتون رو. این سوال ها رو اشکال نداره حفظ کنید. اوایل جلسات هم گفته بودم. چرا؟ به خاطر اینکه این سوالات شخصی هستند. هیچ وقت هیچ اگزمینری نمیتونه بگه آقا چرا شما این سوالات رو حفظ کردی جواباشو، یا مثل حفظ کرده ها داری جواب میدید. نه، این سوال شخصیه، در مورد هوم تاون خودتونه و همیشه هم صادق جوابتون، یعنی همیشه یه جور جواب میتونید بدید بهش. اون جوابی رو که خودتون از پیش تعیین شده آماده کردید، تو نوتبوکتون نوشتید، همون رو حفظ کنید. مثلا Can you describe the town where you grew up؟ این سوال همیشه یکسانه و جواب شما هم همیشه یکسان خواهد بود. چرا؟ چون در مورد شهر خودتون 1000 نفر بپرسن، 10 سال دیگه هم بپرسن، همون جواب شما میدی. تو همون شهری که بزرگ شدی رو داری توصیف میکنی. پس همونا رو جلوتر، حالا که ما میدونیم قرار همچین سوالهایی پرسیده بشه از ما در تسک 1، حالا شانسیه 1% امکان داره نپرسه طرف، ولی شما یادداشت بکنید تو نوتبوکتون، جواب مورد نظر خودتونم بنویسید و حفظ کنید. موقعی که نزدیک به امتحان شد دیگه شما فقط یه دور دوره میکنی که تو ذهنت بهتر و خوبتر بشینه. سوال 1 to 8 هم دیگه مشخصه. سوال 1 to 8 رو هم اسپیکینگش رو کار کنید، پر ورک باشه، حالا یا رکورد میکنید و در نوتبوک خودتون هم بنویسید و منتقل کنید. اگه از این جلسه هم خوشتون اومده، سابسکرایب، لایک و کامنت و همچنین شیر یادتون نره. تا جلسه آینده، خدا نگهدار. Goodbye guys. See you in the next session. Bye.